بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کتاب دروس اللغة العربی لغیر الناطقین بها ان شاء الله این را آغاز میکنیم که تألیف این کتاب الدکتر عبدالرحیم این را نوشته کرده و همچنین این کتاب در جامعات سعودی خوانده می شود برای آن طلابی که عربی را بلد نیستند، برای آنها درس داده می شود و این کتاب را ما شما ان شاء الله آغاز میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الدرس الاول. درس اول. هذا از جمله اسماء اشاره است که به معنای این میآید. به طرف یک چیز اشاره میکنین که این، هذا یعنی مراد چیزی را میبینین اشاره میکنین میگه این. در اینجا رسمه را شما مشاهده میکنین. این رسمه ها را میبینین. این رسمه ها رابطه به عنوان خانه است، مسجد است و دروازه است، کتاب است، قلم و کلید. که هذا بیت، این خانه است. هذا مسجد، این مسجد است. هذا باب، این دروازه است. هذا کتاب، این کتاب است. هذا قلم، این قلم است. هذا مفتاح، این کلید است. هذا مکتب، این میز است. هذا سریر، این تخت خواب است. هذا کرسی، این چوکی است. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. میبینیم که در اینجا قبل از ما یک لفظ، قبل از هذا اسم اشاره یک لفظ دیگر را یعنی ما را اضافه کرده. ما از جمله ادوات استفهام است، سوالی است. ما و همچنان من که شما من را در صفحه نمیبینید و هل و همزه استفهام، اینا هم از جمله ادوات استفهام است، جمله سوالیه. سوال میکنه از اینجا ما هذا، یعنی اشاره به طرف چیست؟ ما هذا، این چی است؟ هذا بیت، این خانه است. باز سوال میکند هذا بیت، آیا این خانه است؟ نعم هذا بیت، بله این خانه است. ما هذا، این چی است؟ ما هذا، این چی است؟ هذا قمیص، این پیراهن است، پیراهن است. هذا سریر، آیا این تخت خواب است؟ در حالی که شما مشاهده میکنین تخت خواب نه است، کرسی است، بلکه از شما سوال میکنه هذا سریر، آیا این تخت خواب است؟ لا هذا کرسی، شما بگین که نه این چوکی است. هذا مفتاح، آیا این چاپی است؟ یعنی این کلید است، در حالی که شما هم مشاهده میکنین یک قلم است. لا هذا قلم، در جواب میگه نه بلکه یک قلم است. ما هذا، این چی است؟ هذا نجم، این ستاره است. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. اینجا تمرینات است. تمرین نمبر اول. ما هذا، این چی است؟ در این تمرینات شما را پرسان میکنه که به طرف هر چی مشاهده میکنه شما اینها را از پیش خود دیده و جواب میدین. ما هذا، این چی است؟ هذا مفتاح، شما بگوین هذا مفتاح، این کلید است. ما هذا، این چی است؟ هذا کتاب. ما هذا، هذا قلم. ما هذا، هذا باب. ما هذا، هذا بیت. ما هذا، هذا کرسی، شما بگوید این یک چوکی است. انتقال به صفحه بعدی برای یادگیری تمرینات. تمرین نمبر 2. باز از شما سوال میکنه، جمله سوالی است که چیزی که در بعدن در قبل شما یاد گرفتین آن را از شما سوال میکنه در تمرینات برای پرکتیس. هذا بیت، آیا این خانه است؟ در حالی که شما میبینید این یک مسجد است، شما در جواب بگین لا هذا مسجد.
هذا مفتاح؟ از شما سوال میکنه آیا این کلید است؟ لا. شما بگین لا. هذا قلم. هذا قمیص؟ آیا این پیراهن است؟ نعم هذا قمیص. در جواب بگین شما یک پیراهن است. هذا نجم؟ نعم هذا نجم. ستاره است. تمرین سوم. اقرأ واکتب. بخوان و بنویس. هذا مكتب. هذا مسجد. هذا قلم. هذا مكتب این یک میز است. هذا مسجد این یک مسجد است. هذا قلم این قلم است. هذا سریر این تخت خواب است. ما هذا؟ باز جمله سوالی آورد. هیچی است. هذا کرسی این چوکی است. هذا بیت؟ آیا این خانه است؟ لا هذا مسجد. نه این مسجد است. ما هذا؟ این چی است؟ هذا مفتاح این کلید است. در این صفحه به یک نقطه خوبی اشاره میکند که باز از جمله ادوات استفهام یک لفظ من را آورده است. من هذا. و یک نکته را از یادتان نرود، ما من در میان اینها فرق است. ما برای غیر ذوی العقول می آید که قسمی که شما در صفحات بعدی اینها کلشان این رسمه ها غیر ذوی العقول است و در اینجا من را سوال میکنه. من هذا این من برای ذوی العقول میه، عاقل ها. من هذا این شخص کیست؟ من هذا نه. هذا طبیب این یک دکتر است. من هذا این شخص کیست؟ هذا ولد این پسر است. من هذا این شخص کیست؟ هذا طالب این طالب العلم است، درس میخوانه، به طرف مدرسه روان است. هذا ولد آیا این پسر است؟ در حالی که شما ببینید یک شخصی بزرگ است. لا هذا رجل نه بلکه یک مرد است. و همین تمرینات را در بعدی باز برایتان مشاهده میکنم. این درس است. ما هذا این چی است؟ هذا مسجد این مسجد است. من هذا این کی است؟ هذا تاجر این اون شخص کیست؟ هذا تاجر. هذا کلب این یک سگ است. هذا کلب آیا این سگ است؟ در حالی که شما میبینید این سگ نیست بلکه لا هذا قط. شما میگویید نه بلکه این گربه است. هذا حمار این خر است. هذا حمار آیا این خر است؟ در حالی که شما ببینید لا هذا حصان نه بلکه این اسب است. و ما هذا و این چی است؟ هذا جمل این شتر است. صفحه بعدی. ما هذا این چی است؟ هذا دیک این خروس است. من هذا این شخص کیست؟ هذا مدرس این استاد است. میبینید که درس را شرح کسی است. هذا قمیص آیا این پیراهن است؟ در حالی که شما میبینید این پیراهن نیست بلکه لا هذا مندیل نه بلکه یک دستمال است. تمرین. اقرأ واکتب. بخوان و بنویس. می درس را که در عقب خواندین امین را خلاصه میگه در اینجا. ما هذا این چیست؟ هذا قلم این قلم است. هذا کلب این سگ است. من هذا این چی است؟ هذا طبیب این دکتر است. هذا جمل این شتر است. هذا کلب آیا این سگ است؟ لا هذا قط نه بلکه این گربه است. هذا دیک آیا این خروس است؟ نعم. هذا حصان آیا این شتر است؟ لا هذا حمار نه بلکه این خر است. هذا مندیل این دستمال است. هذا ولد آیا این پسر است؟ نعم بله. من هذا این شخص کیست؟ هذا رجل. الحمدلله درس اول ما مکمل شد و گزارش از دوستا همین است که درس را باید تمرین کنند، پرکتیس کنند بار بار و خصوصا لفظ من و ما از جمله ادوات استفهام است. اینها را اگر پیشتان یک کتابچه باشد دو سطر بکشین، در سطر دومش مترجم فارسی نوشته کنین، ترجمهش به فارسی و سطر اولش به عربی، جمله عربی و به
ترجمه فارسی و این را پرکتیس کنین. به همین شکل درس را انشالله کوشش میکنیم که یاد بگیریم. و دومی که درس را ما از 10 دقیقه یا 12 دقیقه اضافه ما درس نمیدیم، تا که در ارسال کردن این درس به ذریعه واتساپ بسیار مشکل است، به سختی می آید. و انشالله ما کوشش میکنیم که درس زیاد طویل نباشه، همین قدر کافی است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.